امروز قراره با هم دیگه سراغ فکتای فیلم لانگ لگز یا همون لنگ دراز. فیلمش ترسناکه. سلام، چطورین؟ من کیمیام، به منطقه من خوش اومدین. امروز قراره بریم سراغ فیلم ترسناک لانگ لگز و به فکتاش بپردازیم. مرسی که با زدن دکمه سابسکرایب ازم حمایت میکنین. لانگ لگز یا همون لنگ دراز یک فیلم ترسناکه که در دهه 1990 روایت میشه و یه فضای تاریک و وهم‌آلودی داره. داستان درباره یه مأمور FBI به نام لی هارکره با بازی مایکا مونرو که مسئول بررسی مجموعه‌ای از قتل‌های هولناک با نشانه‌های شیطانی و مرتبط با فرقه‌های مخفیه. قاتل سریالی معروف به نام لانگ لگز با بازی نیکولاس کیج پشت همه این قتل‌هاست. لی در جریان تحقیقات ارتباطات ترسناکی بین این جنایات و گذشته خانوادگی خودش به ویژه مادرش پیدا میکنه. هرچی لی بیشتر در عمق ماجرا فرو میره متوجه میشه که این قاتل احتمالاً تنها نیست و نیروهای مرموز دیگه‌ای هم دارن بهش کمک میکنن. I saw a beast rise up out of the sea with 7 heads and 10 horns. حالا با افشا شدن رازهای پیچیده لی مجبوره که با ترس‌ها و گذشته خودش روبرو بشه. لانگ لگز به خاطر فضای ترسناک، قاب‌بندی‌های جذاب و بازی بی‌نظیر نیکولاس کیج که یه گریم عجیب و غریبی هم داره خیلی سر صدا کرده. گریم عجیب غریب و جذابی که برای نیکولاس کیج پیاده کردن با الهام از نمادهایی از فرقه‌های شیطانی و خیلی ترسناک بوده. البته من لانگ لگز رو چند ماه پیش دیدم خب، ولی پنگوئن رو که دیدم نشناختم بازیگرش رو، انقدر گریمش سنگین بود. نیکولاس کیج همین لانگ لگز عجیب‌تر از اون، یعنی اونو که اصلا نشناختم. نه دیگه، نیکولاس کیج، کالین فارل. یعنی اگه مثلا ته چهره پنگوئن من میتونم کالین فارل رو ببینم، ته چهره لانگ لگز نیکولاس کیج رو نتونستم ببینم واقعا. نه این اتفاقا اصلا جثه تغییر نکرده، فقط گریمی که توی صورتش بوده خیلی عجیب بود. خب بریم سراغ فکتاش. فکت اول، مشارکت نیکولاس کیج در توسعه شخصیت. گفته شده که خود نیکولاس کیج به همراه کارگردان خیلی روی شخصیت پردازی لانگ لگز کار کرده و علاوه بر گریم و ظاهرش گفته شده که برای طراحی صدا و جزئیات رفتاریش هم خیلی کمک کرده. فکت دوم، الهام از زندگی واقعی. جالب بدونید که این فیلم از فرقه‌های واقعی و معماهای حل نشدهشون الهام گرفته و همین موضوع خیلی به بیشتر ترسناک شدن فیلم کمک کرده. البته حالا خیلی هم ترسناک نبوده، اونقدری ترسناک نبود. حالا نمیدونم، شاید من آدم نترسیم. کلا من زیاد با ژانر ترس هیچ وقت نترسیدم اونقدری که باید. الان دانشجو بودم و دوستم گفتش که تو چقدر بیزوقی، از اینه که به فیلم ترسناکا میخندی اصلا نمیترسی. شاید مثلا اگه به این فکر کنی که وای واقعیه و مثلا به اون دنیای ماورایی اعتقاد داشته باشی واقعا اون ترسه بیاد سراغت، ولی وقتی مثلا اعتقاد نداشته باشی شاید زیاد ترسناک نباشه. مثلا The Conjuring هم میگفتن بر اساس واقعیته. فکت سوم، لانگ لگز الهام از چی؟ گفته شده که آقای نیکولاس کیج اومده ظاهر خود کاراکتر لانگ لگز رو از آدمای دو جنسه الهام گرفته. جزئیاتش رو واقعا من نمیدونم ولی اینجوری گفتن. نمیدونم دیگه گفت. نه LGBT ها نمیگه، دو جنسه، یعنی زنه ولی مرده در واقع. 2 hours later. حالا ولش کن، نمیخوام وارد جزئیات بشم، همینجا متوقف کن. حالا این دو جنسه‌ای که عنوان کردن منظورشون چی بوده؟ من براتون میخونم.
یعنی ترکیبی از خصوصیات مردانگی و زنانگی که در یک فرد وجود داره. ممکن است ابهام جنسیتی در صنعت مد، هویت جنسی و روابط جنسی نمایان بشه. همچنین ممکنه به نوع صدا یا آواز خوندن یک فرد هم گفته بشه. نیکولاس کیج برای طراحی لانگ لگز همچنین عنوان کرده بوده که میخوام این کاراکتر شبیه آدمایی بشه که چندین جراحی پلاستیک ناموفق داشتن. و حتی به نظر من اینم خوب در آورده بودن. یعنی ببین من خودم نظر شخصی اینه فیلمش از خروجیش اونقدر جذاب نبود، ولی مشخص بود که برای این جزئیاتش خیلی زحمت کشیدن و توجه کرده بودن. فکت چهارم، فیلم در دست دو برادر. نویسنده و کارگردان این فیلم آقای پرکینز بوده و گفته که آقا من فیلممو دست غریبه نمیدم، مخصوصا برای موسیقیش. گفته که فقط داداشه که مغز داداششو میتونه بخونه. بعد داداششو صدا کرده گفته موسیقی فیلمم فقط باید دست تو باشه. و اینجوری میشه که الویس پرکینز هم موسیقی متن فیلم رو میسازه. واقعا به نظرم آقای پرکینز تصمیم درستی گرفته بود که فیلمو دست غریبه نداده. And on his horns he wore 10 crowns. On each head was written a blasphemous name. What aren't you telling me? فکت پنجم، ترفند بازیگری نیکولاس کیج. گفته شده که آقای کیج برای حفظ فاصله شخصیتش از بقیه بازیگرا و برای اینکه بتونه این جدا افتادگی از بقیه کاراکترها و حس غریبی رو بهتر به نمایش بذاره، تقریبا به طور کامل از برخورد با دیگران خودداری میکرده و فقط در صحنه‌های کلیدی داستان حضور داشته. فکت ششم، الهام از چه فیلمی؟ گفته شده که منبع الهام آقای پرکینز برای ساخت این فیلم به یاد ماندنی و فوق‌العاده سکوت بره‌ها بوده. ولی خب سکوت بره‌ها کجا و لانگ لگز کجا؟ خلاصه گفتن که از لحاظ وحشت روانشناختی تلاش کرده که فضای مشابه با سکوت بره‌ها خلق کنه و تمرکزش بر ایجاد یه فضای دلهره آور بوده. من خودم پیشاپیش از فیلم جذاب سکوت بره‌ها عذرخواهی میکنم که این فیلم ازش الهام شده و برای اینکه این عذرخواهی رو بهتر در واقع ادا کنم یه برنامه حتما برای این فیلم دوست داشتنی درست خواهم کرد. فکت هفتم، تأخیر در تولید. من خودم زمانی که فیلم رو نگاه می‌کردم خیلی زیاد مجذوب قاب‌بندی‌ها و کامپوزیشن فیلم بودم و اصلاح رنگش هم به نظرم خیلی باحال بود. مخصوصا یه سری پلانا که آب و هوا حالت ابریو گرفته بود. عوامل ساخت گفتن که سر همین قضیه ضبط پلان‌ها در هوای ابریو گرفته خیلی اذیت شدن و بعضی اوقات مجبور بودن که از VFX برای در واقع رسیدن به نتیجه مطلوبشون استفاده کنن و همین موضوع باعث شده بود که مراحل تولیدشون یک کمی به تأخیر بیفته و بیشتر از چیزی که تصور می‌کردن طول بکشه. فکت هشتم، حضور محدود اما تاثیر حداکثری. یکی از روش‌هایی که حس مرموز بودن و جنایی بودن و ترسناک بودن رو توی درام‌ها میتونه بیشتر کنه، در واقع حضور حداقلی اون کاراکتر ترسناکمونه. مثلا شما توی فیلم 7 دیدین که کاراکتر جان دو فقط همون صحنه‌های آخر سر و کلش پیدا شد. حالا توی لانگ لگز هم ما همینو میبینیم، یعنی خود کاراکتر لانگ لگز و نیکولاس کیج در صحنه‌های خیلی محدودی حضور پیدا میکنه و همین موضوع علاوه بر این که حس مرموزتر و ترسناکتری رو ایجاد میکنه، تازه در کل فیلم هم این حس رو داریم که انگار همه جا ولی حضور داره. تازه با این که نبود اصلاً ولی انگار که تو کل فیلم حضور داشت، یعنی اصلا خود ما هم حالا کاراکتر اصلی اون دختر رو کاری ندارم لی و ما هم انگار حس می‌کردیم همیشه همه جا هستش. کمیت مهم نیست، کیفیت مهم. آفرین، دقیقاً کم بود ولی خوب بود. در این فیلم هم در واقع کاراکتر لانگ لگز با حضور محدود و حداقلیش تونست حس مرموزتر و ترسناکتری رو در فیلم ایجاد کنه. Do you still say your prayers?
Never once. They scared me. Hello? مرسی که تا آخر این ویدیو از فکت پک هم با من بودین. شما برام بنویسید که فیلم لانگ لگز رو دوست داشتید یا نه. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیوی بعدی هم خدافظ. خدا حافظه موقع به دل نشسته عدش کن. Isn't that too old?